اینا پرویسته من خدا چند بار مراجعت میکنم. اینا میاد در پشت دومی 28 نویای فیردوسی پشت خوابگاه اینمی студентола اینجا بکلاشگاه تیار میکنم. اینمی هر روز همی کارای اینجا ما گودکی مایده داریم. خب اینه برادر عزیز تو نگاه کنین ده چی گپه. هم میبینم بعضی وقت همین ویدیو را سبحان الله حیران میشم ده. تو این درجه را مثال بین. ولی بعضی او ویدیو نیست که اگه چی در کار ویدیو که برآوردن در کار ویدیو که برآوردن در کار شرمندوخ چون بینن که ایزو میکشن. این خیلی اینها این همی نسل جزیر میشه روی همیو. اینها رو باید نیمه دیل مخومات بگیره برای چوراشون بینن. چه مثال در پشتی خوابگاه و در پشتی دیگه دومو و در دیگه جو میشینن مثال بچه با دختر ما پیش خلق بوده میدونیدیم که خیلی بچه ها میشتن ممکن همین چیزا میکدن. نه که الحال دختر ها با قطعی بچه ها شدیانه سبحان الله ربی اونچنان بگیم خدا ناترسی شدگی سبحان الله. چه تو میشینی مثال داره جو قطعی دختر اولا که دختر قطعی شیشتن سالم کدن گناهگار میشه و دا ممکن است. اولون که با این زده است دو دستن لیریکش میگن چی میگن من نمیدونم چیه خیلی. نه که این در روی شریعت در روی دنیاویش هم و آخرتیش هم بگیریم درست نمیشه آخی. اینها من نمیدونم پدر مادر داشته باشن شاید پدر مادرشون میدیده باشن نمیدیده باشن اینها را یا اون گپ میگن نمیگن شونا. و چیزی تو میکشی اکمش تطیه داره با کپانتا میبرن رستد میکنن. دیمش در ارگانیسم جون ایت ضرر داره همون چیز. چی در کارو میکنین؟ و دیگرها میبینن بعد شما عبرت میگیرن. و برادر عزیز ما برای گندگی شما نمیگم برای خوبیتون میگم که بس کنین نکنین هم کارو کار خوب نیست. یک کار خوب میشید اگر گفتو گپا دوستای خدا میکردن شه. نگه این کار خوب نیست نکردن شه برات ما را دین شریعت من میکنه این چیزو. خواهش میکنم برادر عزیز در نامتون صدقه درست بفهمین برادر عزیز. خیلی با چیزی باشه فکراتون رو بنویسین کامنتر ده. بعد 20 سکنین رو بوناشین ان شاء الله. تلگرام هم میپارتم تلگرام کامنتر ده سلکش بو بدریم اونجا بسیار چیزای خوب میپارتم چخچخ میکنیم. نه که فکر میکنیم یه روی چی درست نیست نکنیم برادر عزیز. حیات اختون نسوزونین در کار نیست. پدر و مادرها در فکر شما گفتید گپو پاتون بعد زیخ شون میکنین بزوبیته شون میکنین خوب نمیشود. الله مهربان حفظتون کنه هممون برای راست برای صراط المستقیم هدایت کنه. سلام علیکم.